با عرض سلام خدمت شما کاربران عزیز. همونطور که میدونید اینجا زومرزه و منم مهدیم. داخل این ویدیو میخوام برم سراغ آموزش خرید دوج کوین و بهتون آموزش بدم که چطوری میتونید فرایند خرید ارز دیجیتال دوج کوین رو داشته باشید. خب احتمالاً اسم دوج کوین رو شنیدید. این ارز یکی از کوین های معروف بازار کریپتوکارنسیه. به نوعی دوج کوین به عنوان یک میم کوین شناخته میشه و بسیار بین کاربرا محبوب و معروفه. من توی این ویدیو در اولین قسمت میخوام برم سراغ روش‌های خرید دوج کوین و 3 روش رو به شما معرفی کنم. روش اول صرافی دیجیتال، یعنی شما میتونید از طریق صرافی‌های ایرانی و خارجی بیاید دوج کوین های مورد نظرتون رو بخرید و حالا داشته باشید. فرقی نمیکنه چه صرافی خارجی چه صرافی ایرانی. با استفاده از صرافی‌های ایرانی شما میتونید بیاید دوج کوین رو مثلا با ریال بخرید، حالا یا با رمزارزهای دیگه. با صرافی خارجی هم میتونید بیاید دوج کوین رو با حالا تتر یا با رمزارزهای دیگه بخرید، فرقی نمیکنه. روش بعدی شخص به شخصه. از روش خرید شخص به شخص شما میتونید دوج کوین های مورد نظرتون از یه شخص بخرید بدون هیچ واسطه. برای مثال من اینجا مقداری دوج کوین دارم و شما مقداری ریال دارید. قصد دارید با ریالی که دارید از من بدون هیچ واسطه دوج کوین بخرید. ریالا رو برای من واریز میکنید، منم دوج کوین ها رو براتون واریز میکنم. به همین راحتی. توجه داشته باشید اگر فردی که قصد خرید دارید مورد اطمینانتون نیست، بهتر از این روش فاکتور بگیرید، چرا که امکان کلاهبرداری وجود داره. بهترین کار اینه که برید سراغ اشخاصی که بهشون اطمینان دارید. اگر فرد خاصی نیست بهتره برید سراغ صرافی. روش سوم حضوریه. حضوری هم میتونه شامل خرید از صرافی باشه، هم میتونه شامل خرید شخص به شخص باشه. صرافی یعنی چی؟ یعنی شما برید از صرافی های حضوری خرید خودتون رو انجام بدید. در سطح هر شهری تعدادی صرافی وجود داره. بعضی از این صرافی ها جز حالا ارزهایی که خرید و فروش میکنن مثلا یورو، حالا هر چیز دیگه، برخی از رمز ارزها هم خرید و فروش میکنن. شما میتونید به اونها مراجعه کنید و در نهایت ارز مورد نظرتون از اونها خریداری کنید. روش حضوری به صورت شخص به شخص هم که خب پیشتر بهتون توضیح دادیم. اگر خب افراد آشنایی ندارید برای خرید و فروش، بهتره از این روش کلا فاکتور بگیرید و مستقیم بریم سراغ خود صرافی. خب این از این موضوع که حالا به صورت کلی بهش اشاره کردیم. شما میتونید دوج کوین رو از طریق ارزهای دیجیتال و از طریق دلار دیجیتال یا فیات خرید و فروش کنید. خب از طریق ارزهای دیجیتال یعنی چی؟ یعنی شما بیاید مثلا بیت کوین، اتریوم و بی ام بی رو به دوج کوین تبدیل کنید. خب این کار امکان پذیره و شما میتونید انجام بدید، یا به اصطلاح بهش میگن سوپ هم میتونید انجام بدید. شما بیایید مثلا دوج کوین های خودتون رو حالا به بیت کوین، اتریوم، بی ام بی یا هر رمزارز دیگه تبدیل کنید که بهش سوپ هم گفته میشه. دلار دیجیتال هم که همون تتر، دای و یو اس دی سی، بی یو اس دی و حالا موارد دیگه ایه که شما میتونید داخل صرافی ها این کار رو انجام بدید به راحتی. خب حالا که ما صحبت از صرافی ها شد و اصلا قراره داخل این ویدیو بریم سراغ صرافی ها، بهتون حتما پیشنهاد میکنیم برید سراغ بهترین صرافی و برای خرید و فروش بهترین صرافی رو انتخاب کنید. زمانی که شما میرید سراغ بهترین صرافی دیگه خیالتون از همه چی راحته. شاید براتون این سوال پیش بیاد که چطوری میتونیم بهترین صرافی رو انتخاب کنیم. ما توی این قسمت از ویدیو 6 تا از ویژگی های بهترین صرافی ها رو براتون آوردیم. شما اگر به این 6 مورد دقت کنید میتونید بهترین صرافی رو انتخاب کنید. اولین موردی که باید بهش دقت کنید امنیت یک صرافی باید خوب باشه. اگر صرافی امنیت نداشته باشه انتخاب اون صرافی اشتباه محض و نباید اون صرافی رو انتخاب کنید. برای بررسی امنیت شما میتونید به گذشته صرافی برید و یا نظرات کاربرا رو بخونید. دومین موردی که باید بهش دقت کنید حجم معاملات یک صرافی باید خوب و بالا باشه. اگر حجم معاملات یک صرافی پایین باشه استفاده از اون صرافی اشتباهه، چرا که ممکنه اوردرهایی که در اون صرافی ایجاد میکنید فعال نشن و در نهایت یا شما ضرر کنید یا سود کمی رو از معاملاتتون ببرید. شما میتونید حجم معاملات صرافی ها رو، البته صرافی خارجی، داخل سایت کوین مارکت کپ یا کوین جکو مشاهده کنید. مورد بعدی که قراره بهش بپردازیم بحث رتبه است. یه صرافی خوب باید رتبه بالایی هم داشته باشه. صرافی خوب هیچ وقت رتبه پایین نداره.
پس سراغ صرافی‌هایی که رتبهشون پایینه نرید و حتما صرافی که رتبه بالایی دارن رو انتخاب کنید. برای مشاهده رتبه هم شما میتونید باز به سایت کوین مارکت کپ یا کوینجک مراجعه کنید. بحث بعدی که قراره بهش بپردازیم قیمت باید در یک صرافی خوب به بهترین شکل ممکن ارائه بشه. یعنی اگر شما قراره یک صرافی رو انتخاب کنید بتونید حالا به بهترین قیمت ممکن اون ارزتون رو خرید و فروش کنید. بعضی از صرافی ها قیمت مناسبی رو در اختیار شما قرار نمیدن و استفاده از اونها کاملا اشتباهه. به این موضوع دقت کنید. پنجمین ویژگی که قراره بهش بپردازیم بحث پشتیبانیه. یک صرافی خوب باید پشتیبانی خوبی هم داشته باشه. اگر پشتیبانی یک صرافی ضعیف باشه استفاده از اون درست نیست و نباید از اون صرافی استفاده کنید. حتما به پشتیبانی صرافی ها دقت کنید و پشتیبانی مثلا گفتگوی آنلاین، تیکت و یا هر مورد دیگه که برای پشتیبانی گذاشتن رو بررسی کنید. اگر اوکی بود اون رو انتخاب کنید. آخرین موضوع و ششمین ویژگی که قراره بهش بپردازیم کارمزد یک صرافی باید پایین باشه. اون دسته از صرافی که کارمزد بالایی دارن رو انتخاب نکنید، چرا که از سود شما کم میشه و گاهی اوقات ممکنه اصلا سود نکنید و حالا اون معاملتون تبدیل به ضرر بشه. حتما برید سراغ صرافی هایی که کارمزد کمی دارن و تو بحث کارمزد با کاربراشون به صورت کامل شفافن. شما میتونید تو صفحه اصلی تمام صرافی ها برید و بحث کارمزد رو به صورت کامل مطالعه کنید. اگر یک صرافی نسبت به بخش کارمزدش توی صفحه اصلی هیچ اطلاعاتی قرار نداده بود نباید از اون صرافی استفاده کنید، چرا که وقتی تو بحث کارمزد با کاربرا شفاف نیست قطعا تو بخش‌های دیگه هم با کاربرا شفاف نخواهد بود. به این موضوع دقت کنید. مورد بعدی، در هنگام انتخاب صرافی خارجی باید دقت کنید. ما اینجا 2 موضوع رو براتون آوردیم. یکی سطح احراز هویت، دومی حساسیت به آی پی. اگر قصد انتخاب صرافی خارجی رو دارید حتما به سطح احراز هویتش دقت کنید. ببینید نیاز به احراز هویت داره یا نه. اگر نیاز به احراز هویت نداره تا چه مبلغی شما نیاز نیست احراز هویت کنید. اگر تا اون مبلغ شما خواستید معامله کنید خب مجاز هستید به شروع کار در اون صرافی. اگر نه مبلغتون بیشتر بود پس باید از اون صرافی فاکتور بگیرید و برید سراغ یک صرافی دیگه. حساسیت به آی پی هم مهمه. شما باید ببینید اون صرافی به آی پی ایران حساسه یا نه، چون ایران در لیست تحریم ها قرار داره و اگر یک صرافی بخواد میتونه به ایران خدمات نده. ما پیشنهادمون به شما اینه که در تمام صرافی های خارجی از نرم افزار تغییر آی پی ثابت بلا استثنا استفاده کنید. در صورتی که یک صرافی از هویت کاربرای ایرانی پشتیبانی میکرد شما میتونید اطلاعات هویتی خودتون رو برای صرافی ارسال کنید و احراز هویت بشید. ما پیشنهاد انجام این کار بهتون نمیدیم، چرا که خب اگر اتفاقی برای اون صرافی بیفته و اون صرافی بخواد از قوانین بین الملل پشتیبانی کنه باید حساب شما رو مسدود کنه و در این جور مواقع امکان اینکه حسابتون مسدود بشه و داراییتون از دست بره وجود داره. برخی از کاربرا عنوان میکنن که ما میخوایم مثلا داخل صرافی که احراز هویتش اجباریه و کاربرای ایرانی هم نمیتونن احراز هویت کنن کار کنیم و احراز هویت بشیم. اونجا چیکار کنیم؟ در این جور مواقع همونطور که توی این بخش اشاره کردیم باید برید سراغ این که از یک هویت خارجی استفاده کنید. مثال بخوام بگم مثلا یک هویت فیک هندی درست کنید با اون بیاید احراز هویت بشید. در این جور مواقع میتونید با اون صرافی کار کنید، اما اگر صرافی متوجه هویت فیک شما بشه کار براتون سخت میشه و میتونه حسابتون رو ببنده. به خاطر همینی که ما اینجا گفتیم پر ریسکه. به این موضوع دقت کنید. ما تا به اینجا به احراز هویت در صرافی‌های خارجی پرداختیم، اما از اینجا به بعد میخوایم بریم سراغ احراز هویت در صرافی‌های ایرانی. احراز هویت در صرافی‌های ایرانی به این شکله که شما میتونید برید در صرافی‌هایی که حالا میخواین به صورت جدا جدا یا تک تک احراز هویت کنید که این کار یک زمان بسیار زیادی رو از شما میگیره. خب ما میایم به جای این روش رو به شما پیشنهاد میکنیم، استفاده از سرویس احراز هویت سایت زومرز. ببینید ما در سایت زومرز سرویسی رو راه اندازی کردیم تا شما بتونید تنها با انجام چند مرحله به راحتی در هر صرافی که میخواین احراز هویت بشید. فرض کنید که شما میخواین در 4 صرافی احراز هویت کنید. در حالت عادی خب بعد برید در دونه بدونه صرافی ها اطلاعاتتون تکمیل کنید و موارد این چنینی. اما در سایت زومرز شما میان یک بار اطلاعاتتون رو تکمیل میکنید و در 4 صرافی احراز هویت میشید به همین راحتی. حتی در 5 صرافی، هر چند تا صرافی که شما تمایل داشته باشید. بهتون پیشنهاد میکنم حتما برای احراز هویت از سرویس احراز هویت سایت زومرز
استفاده کنید، چون تمام پایگاه‌هایی که حالا اطلاعات شما ذخیره میشن وصل به صرافی‌های ارز دیجیتال و اونها میتونن حالا اطلاعات رو ببینن و در نهایت شما رو تایید کنن و بتونید از خدمات صرافی استفاده کنید. ما اینجا به صورت کلی مراحل احراز هویت در سایت زومرز رو براتون آوردیم. همونطور که می‌بینید یک رابط کاربری بسیار آسونی هست و شما میتونید به راحتی اطلاعاتتون تکمیل کنید و در نهایت احراز هویت بشید. حالا از احراز هویت و صرافی و اینا دیگه فاکتور میگیریم، میریم سراغ یک بحث مهمتر دیگه. شما فرض کنید که دوج کوین خریدید. خب وقتی شما دوجتون رو خریدید دیگه نباید بیاید اونو داخل صرافی نگه دارید. فرقی هم نداره صرافی ایرانی یا صرافی خارجی. بهترین کار اینه شما برید سراغ کیف پول‌های ارز دیجیتال، سخت افزاری، نرم افزاری، اونها رو دانلود کنید و در نهایت داراییتون رو ذخیره سازی کنید. بهتره که برید سراغ بهترین کیف پول‌های ارز دیجیتال. چرا؟ چون میتونید با اطمینان سرمایه خودتون رو داخلش ذخیره سازی کنید. شاید براتون این سوال پیش بیاد که چطوری میتونیم بهترین کیف پول ارز دیجیتال انتخاب کنیم. ما توی این بخش براتون 4 ویژگی از ویژگی بهترین کیف پول‌ها رو مطرح کردیم. امنیت مناسب و پایدار، پشتیبانی از رمزارزهای مختلف، پشتیبانی از سیستم عامل‌های مختلف و رابط کاربری مناسب. اگر یک کیف پول رو بررسی کردید و تمام مواردی که اینجا مطرح شده رو داشت، میتونید به راحتی اون کیف پول رو انتخاب کنید و در نهایت ازش استفاده کنید. خب اگر نسبت به هر کدوم از موارد مطرح شده براتون سوال ایجاد شد، سوال خودتون تو بخش نظرات این مقاله از ما بپرسید. خب حالا که با صرافی و کیف پول آشنا شدید، توی ادامه میخوایم بریم سراغ مراحل خرید دوج کوین در صرافی ارز دیجیتال. توی این صفحه شما دارید بخش حالا ترید یکی از صرافی های ارز دیجیتال رو مشاهده میکنید. فرقی نمیکنه که چه صرافی هست، اکثر رابط کاربری ها به این شکله و شما اگر این رابط کاربری رو به صورت کامل یاد بگیرید میتونید با باقی صرافی ها هم کار کنید. خب اینجا محلیه که شما باید جفت ارزتون رو انتخاب کنید. اینجا الان BTC بیت کوینه، شما میتونید دو جا انتخاب کنید، یا توی این قسمت معمولا یا توی این قسمت یا توی این بخش. یکی از این قسمت ها میتونید جفت ارز مورد نظرتون انتخاب کنید. به محض انتخاب جفت ارز بلا استثنا تو تمام صرافی ها نمودارش رو شما میتونید مشاهده کنید. با استفاده از نمودار میتونید برید معاملات خودتون رو انجام بدید. توی این قسمت معمولا اوردر بوک ها نمایش داده میشن. الان اینجا اوردرهای فروش و اینجا اوردرهای خرید بیت کوین توی اون تایمی که این تصویر گرفتیم هستش. اینجا شما قیمت ارز رو میتونید ببینید. در نهایت تو این بخش هم میتونید بیاید سراغ معامله. خب ما اینجا یه گزینه بای داریم، یه گزینه سل داریم. گزینه بای برای خرید استفاده میشه، گزینه سل برای فروش. ما قصد خرید داریم پس روی بای کلیک میکنیم. اینجا دو گزینه دیگه وجود داره، لیمیت، مارکت. خب توی این قسمت میخوایم اول بریم سراغ مارکت، توی بخش بعدی میخوایم بریم سراغ لیمیت. خب مارکت یعنی چی عزیزان؟ ببینید فرض کنید قیمت اینجاه و قیمت از اینجا حمایت شده. خب شما اینجا جا موندید که بخواید خرید کنید و میخواید همین جایی که هست الان خرید خودتون رو انجام بدین. پس سریع بعد مارکت رو انتخاب کنید، مقدارتون رو مشخص کنید، روی بای بزنید. به محض انتخاب این گزینه خرید برای شما توی همون قیمت در همون لحظه انجام میشه، به همین راحتی. حالا سفارش خرید از طریق مثلا لیمیت چیه؟ به این شکلی که شما فرض کنید اینجا قیمت داره همینطوری میاد پایین، اینجا یه حمایته. خب داره میاد نزدیک این حمایت میشه، شما میایید اوردرتون رو میذارید. زمانی که اوردر میذارید چه پای چارت باشید چه نباشید سفارش شما فعال میشه. لیمیت رو انتخاب میکنید، اینجا قیمتی که میخواین خرید انجام بشه انتخاب میکنید، اینجا مقدار، اینجا مبلغی که باید پرداخت کنید. در نهایت روی گزینه بای میزنید. وقتی روی گزینه بای بزنید سفارش شما ثبت میشه و توی این قسمت نمایان میشه و میتونید سفارش خودتون رو ببینید. به محض اینکه حالا قیمت برسه به این محدوده خرید شما انجام میشه، سفارشتون فعال میشه و دیگه میتونید حالا توی معامله وارد بشید دیگه. اگر قیمت بره بالا که شما سود میکنید، اگر هم بیاد پایین که وارد ضرر میشید و میتونید معاملتون رو مدیریت کنید. تمام مراحل خرید که لازم بود برای بحث ارز دیجیتال دوج کوین بدونید ما بهتون گفتیم. اگر براتون سوال ایجاد شد تو بخش نظرات سوالتون رو از ما بپرسید. مرسی که همراه ما بودید. موفق و پرسود باشید.